اگه نرفتم فکر نکن راه رفتن رو بلد نبودم. اگه خیانت نکردم فکر نکن خنگ بودم. اگه بخشیدمت فکر نکن ساده بودم. اگه همه چی رو بهت میگفتم فکر نکن ترسو بودم. اگه همیشه ازت اجازه میگرفتم فکر نکن ازم بهتر بودی. اگه چند سال منتظرت موندم فکر نکن نادون بودم. اگه 1000 بار ثابت کردی که اولویتت نیستم اما بازم به همه ترجیحت دادم، خیال نکن کسی منو نخواست. اگه دلمو شکستی و چیزی نگفتم فکر نکن بلد نبودم تلافی کنم. دیوونه، من فقط دوستت داشتم، چیزی که تو اصلا بلد نبودی و نمیفهمیدی. همین. عشق یه طرف خیلی سخته.